به نام خدای مهربان سلام عرض میکنم و بریم با هم دیگه ادامه اه، در واقع وایس اون تجربه گر عزیزمون که قسمت قبلیش رو با هم دیگه بررسی کردیم، این قسمت رو هم با هم بررسی بکنیم و در خدمتتون هستم. میبخشید یه خورده هنوز صدام هم گرفته به خاطر سرماخوردگی. خب بریم با هم دیگه وایس رو گوش بدیم. از تمام استعدادهای ماورایی که بزنی تمام این کارا رو انجام میدی که کلا روحت ارتقا پیدا کنه و کلا تجربه‌های برون‌فکنی بیشتری داشته باشی. اصلا کلا تجربه برون‌فکنی اصلا با اون چیزی که توی دنیای مثلا زندگی وجود داره اصلا خیلی فرق میکنه. از تجربه برون‌فکنی که داشتم اولین باری که تونستم برون‌فکنی کنم و خیلی به سختی از جسمم خارج می‌شدم. همیشه این سختی درد که وجود داشت مثل یه دردیه که انگار داری فوت می‌کنی. ببین درده به خاطر عدم آمادگی و هماهنگی بین کالبدای روحیته، متوجه شدی؟ وگرنه اینجوری نیست که کسی که برون‌فکنی میکنه همیشه یه درد شدید داشته باشه یا همیشه اذیت بشه. نه، این به خاطر معمولا اوایل که هنوز خیلی کالبد عادت نکردن برای خروج، فرد این دردها رو تجربه میکنه. یا ممکنه مثلا خیلی موقعا مثلا نصف کالبد بلند میشه. خیلی اینو تجربه میکنن اوایل که مثلا کالبدشون نصفه بلند میشه، بعد سری برمیگرده. یا مثلا میخواد بلند بشه یه ناحیه ای از بدنشون خیلی درد میگیره. بیشتر اون ناحیه‌ای که درد میگیره رو نشون میده که چاکرای اون ناحیه دچار در واقع عدم تعادل هست، یا بیش فعاله یا کم فعاله، یا اینکه اصلا دچار انسداد هست. متوجهی؟ باید اون چاکرای اون ناحیه رو پاکسازی انجام بدی. خیلی ها مثلا قفس سینه‌شون ممکنه درد بگیره. ممکنه مثلا حس گرفتگی داشته باشه موقع خروج کالبد. ولی خب خیلی ها که خوب روی چاکراشون کار میکنن و در واقع اون چجوری میگن، اون آلودگی های ماورایی رو ندارن. اینی هم که گفتی خیلی سخت خارج میشه، من احساس میکنم که این احتمال رو میدم که یه کارای اشتباهی هم میکنی. حالا نه اینکه مثلا در واقع مجدد رفته باشی مثلا دعا گرفته باشی، نه، ولی احساس همین که یه کار اشتباه هم میکنی. چون اون تجربیات قبلیت هم که گوش دادم خیلی میان پاکسازیت میکنن، در صورتی که این تعداد بالای پاکسازی یه دلیل خاصی داره. حالا نمیدونم، باید بعدا باید بیشتر صحبت کنم یا اینکه ادامه واسطه گوش کنم ببینم قضیه چیه. و اینکه پس این در واقع پیش‌فرض ذهنیت نباشه که همیشه باید این حالت رو تجربه کنی برای برون‌فکنیت که یه درد زیادی باشه. نه، خیلی راحت و نرم برون‌فکنی می‌کنی و خیلی راحت و نرم هم به جسمت برمیگردی. هیچ اذیتی نداره. یعنی من الان خود منم همینجوریم، خیلی دیگه اینجورین و حتی مثلا بعد از اینکه بلند میشیم من کاملا عادیه، اصلا انگار که یه خواب عادی، هیچ تفاوتی نمی‌کنه. خیلی استخون درد داشتم و همیشه چون خونمون همیشه آلوده بود و دود سیگار و چیزا داشت، همیشه اولین تجربه یادم یه جوری بود که همیشه خونمون تاریک بوده و من خیلی علاقه داشتم همیشه برم به سقف خونه برسم و اینجوری نبود که بتونی قدم بزنی برسی، مثلا همونجا که میخوای بری بالا با چشم که نگاه کنی کلا میری بالا و اصلا کلا برون‌فکنی همینجوریه. شما قدم نمیزنی یا مثلا کار دیگه نمیکنی، با چشم هم نیست، با ذهنته. فکر میکنی با چشمته، با ذهنت میری اون. میخوای مثلا اونجا باشی میری اونجا. میتونی هم مثلا طی طریق بکنی هم، یعنی مثلا چجوری میگن، مثلا میتونی این فاصله رو آروم آروم هم بری، میتونی تند هم بری، میتونی یهویی هم بری. اینا رو خودت میتونی انتخاب بکنی. یه حس خاصیه که احتمالاً دیگه تجربهش کردی یا کسایی که تجربه کردن میدونن چی میگم.
هم میتونی تند بری، هم میتونی یهویی بری. میشه یه سری موجودات بالا بودن که من متاسفانه همچین به اونا سلام میگفتم و اونا با من همراه میشدن. چیکار میکردی؟ سلام میگفتی باهات همراه میشدن؟ یه دیگر یه بار دیگه ببخشید من یه بار دیگه. کلا میری بالا و همیشه یه سری موجودات بالا بودن که من متاسفانه همچین به اونا سلام میگفتم و اونا با من همراه میشدن. چرا سلام میگفتی که باهات همراه بشن؟ به چه دلیل؟ و با من میومدن و همیشه خونه رو به حالت یک حالت خیلی سیاه و تیره میدیدم. ببین اولا که عجیبه که هنوز یه سری موجود سیاه هستن و در واقع شاید هم این پاکسازی که برات انجام میشه به خاطر همیناست، یعنی هنوز انگار کامل برطرف نشده مشکلاتت، یا یه اشتباهی داری کماکان انجام میدی. و اینکه ببین در مورد این سلام دادن توی برون‌فکنی، چون خیلی این کار رو انجام میدن، یعنی متاسفانه تو برون‌فکنی که میکنن هر موجودی که میبینن فکر میکنن یه الان مثلا باید باشون دوست بشه، باید باشون همراه بشه، بایستی یه جوری مثلا همراه سفر معنویشون یا سفر برون‌فکنیشون باشه. هم چیزی اشتباهه. و ببینید توی عالم ماورا سلام دادن یه جور مثل سلام و احوالپرسی عادی که ما میکنیم نیستش. موجودات اینجوری خیلی به هم حالت سلام بدن و اینا نیست. یه جور یه اذن همراهیه. متوجهی؟ چرا؟ چون مکان اونجوری که ما فرض داریم توی ذهنمون نیست. متوجهی؟ و موجودات این حالت مثلا سلام دادن اونجوری رو خیلی کم با هم دیگه دارن. و شما وقتی که به اونا سلام میدی در واقع یه جوری داری اذن همراهی بهشون میدی و به خاطر همینم میبینی دیگه مثلا همراهت میان. یه جوری مثلا اجازه میدی که تو میدان ارتعاشیت باشن. خب پس این کار کاملا اشتباهه، خصوصا برای شما که خب خیلی مبتدی هستی و نمیتونی خیلی مسائل رو تشخیص بدی، خیلی حسی کالبدیت نسبت به موجودات صحیح نیستش که بتونی متوجه بشی که در واقع نورن، تاریکی‌ان، چه هدفی دارن و خیلی موارد دیگر. و پس بایستی این کار رو واقعا ترک بکنی. اینجوری نیستش که شما به هر موجودی میرسی بخوای سلام بدی، اونا رو اجازه بدی همراهت باشن و این کارت باعث سنگینی میشه، باعث این میشه که برون‌فکنیت خیلی در واقع منحرف بشه. یعنی اون چیزی که باید ببینی، اون اتفاقی باید بیفته هی نمیافته. چرا؟ چون تو وقتی از همراهی میدی دیگه خب ممکنه یه جایی بخوای بری که مثلا سطوح بالاتری باشه دیگه. خب اون موجودات نمیتونن تو رو همراهی کنن. معمولا هم خب موجودات تاریکی هن اوایل. شما هنوز انقدری روی نفس خودت کار نکردی که بخواد مثلا یه موجودات نور همش دور و برت بچرخن که. و همینطور هم که میگم که میگی تاریکی هن، سیاهن. پس احتمال این که موجودات در واقع تاریکی باشن که درست نباشه که همراهت باشن پس خیلی بالاه. و این خودش خیلی برون‌فکنی تو ضعیف میکنه و حتی ممکنه که دیگه چون روحت آگاه دیگه ممکنه تعداد برون‌فکنی تو کمتر بکنه. چرا؟ چون تو هر دفعه داری میری به یه سری داری از همراهی میدی و این خیلی بده و خیلی خطرناکه. متوجهی؟ حالا همین موجودات تاریکی هم نمیتونیم بگیم مثلا آزاردهنده هستن یا مثلا حتما نیت سویی دارن چون تاریکی هن. نه، ولی توشون ممکنه پیش بیاد دیگه. اون زمینهشون خیلی بیشتره نسبت به مثلا موجودات نور که خب اینجوری اصلا نیستن، ولی موجودات تاریکی خب این زمینه درشون هست و باید خیلی مراقب باشی. متوجهی؟ پس این کارو اصلا دیگه سلام دادن و نمیدونم، شما بهترین کاری که میتونی بکنی اینه که اصلا هیچ کاری با هیچ موجودی نداشته باشی. و خب من خودم هم متاسفانه همینجوری بودم. یعنی مثلا من خودم هم اون اوایل که برون فکنی میکردم فکر میکردم مثلا یه موجود تاریکی میدیدم فکر میکردم بعد مثلا نابودش کنم. این خیلی اشتباهه که بعد نابودش میکردم میخواستم مثلا به باش درگیر میشدم. خدا ببخشه. و اه، اصلا همچین کاری ما نداریم. ما باید هم تجربه خودمون رو انجام بدیم. ما باید با موجودات دیگه هیچ کاری نداشته باشیم. این حالت رو توی خودت واقعا به وجود بیار و
انقدر توی بیداری به خودت تلقین بکن این قضیه رو که وقتی که توی برون فکنی هستی این قضیه یادت بمونه. خب چون الان من بهتون میگم، ولی وقتی برون فکنی میکنی دوباره همون دیفالت ذهنیت یا پیش زمینه ذهنیت رو انجام میدی. پس انقدر تو خودت به خودت توی بیداری تلقین بکن که من توی برون فکنی با موجودات دیگه هیچ کاری ندارم. من فقط یه تماشاگرم. به کسی نمیدونم سلام بدم، با کسی درگیر بشم، فلان بدم، اینا رو واقعا سعی کن که از خودت دور بکنی. خب بعد که یکم آگاهانه شد، مثلا وارد اتاقم می‌شدم و سلول اتاقمو کلا نمی‌دیدم دیگه. توی اتاقم چند در می‌دیدم که مثلا پله‌ها می‌خورده میرفته بالا و اون در بسته بوده و خادمش در حرف می‌زده و از شدت ترس اینکه چرا با من ارتباط نمی‌گرفته کلا خارج می‌شدم. کلا من احساس می‌کنم هر چی که خواب‌های صادقه رنگی‌تر و امکانات بیشتری تو اون خواب‌های صادقه بدن، تو می‌تونی توی برون‌فکنی و از طریق روحت بتونی استفاده کنی. در برون‌فکنی آگاهانه دیگه‌ای که داشتم، کم کم وقتی خواب‌های صادقم کلا رنگی شد و از طریق خواب‌های صادقه تونستم با بقیه افراد حرف بزنم، باشون مشغول بودم، میتونستم برون‌فکنی‌ها رو انجام بدم. از برون‌فکنی‌های بعدی که داشتم همسایه‌های خانواده رو می‌دیدم. مثلا زمانی که مامان‌مو می‌دیدم داشته آشپزی می‌کرده و یه بچه کوچیک پسری همزمان باهاش بوده. و یکی از برادرام که یه سری مشکل داشت توی خواب ماورا، واقعا دیدم که همزادیش همچین گیر کرده و همچین مشکلی داشته و من نمیتونستم انجام، ولی خب دقیقا میتونستم توی خواب‌هام کلا عبور کنم و اگه اجازه داشته باشم توی حیاط خونه کلا میتونستم عبور مرور کنم. و خب من تو مرورگری قبلیم اصلا نماز نمیخوندم. منظورتو متوجه نشدم، اسمش رو داشته باشم اه، منظور دقیقا چی بود؟ ولی خب شما توی یه محیطی قرار میگیری فعلا، خب اونقدری آگاهانه نیست و اونقدری روحت قدرت نداره که خودت کاملا اون لایه مد نظرت رو انتخاب بکنی. متوجهی؟ و خب تو اون لایه هستی یا یه سری چیزا رو میبینی و معمولا هم توی اون لایه‌ای هستی که شبیه به لایه دنیای انسانی هست. یه گفتی مثلا یه خورده فرق داشت و مثلا یه پله میخورد بالا میرفت و بالا میرفتم و یا یه موجودی بود و اینا، بیشتر اون همون اماره مکانات رو هستن. درست. و من بعد از اینکه شروع کردم به نماز خوندم، اون فکنی‌های معنویم کلا اتفاق افتاد. کلا وقتی که اون فکنی‌های معنوی شروع میشه، درخواستایی که مثلا میدی هم خیلی زودتر جواب میگیری. معمولا مثلا برون‌فکنی خیلی خسته‌ام باشم و بخوام به خود حالت خسته برم، ولی اون چیزی که دوست داشته باشم مثلا درخواستشو میدم، شاید تو اون برون‌فکنی اتفاق بیفته. ببینید مثلا همیشه به یک امامی متوسل بشی، یا همیشه توی برون‌فکنی اون امامه میاد به تو سر میزنه، لیاقتش اگه داشته باشی یا تو میتونی بری اونجا. ولی من همیشه مثلا چون شهرمون نزدیک امام رضا هسته، مثلا من یادم میاد توی تولد امام رضا بود و من خیلی ناراحت بودم که نتونستم برم و توی برون‌فکنی فصل 3 قبلش درخواست دادم که اگه امکانش هست من بتونم برم و خالصانه وقتی که اون برون‌فکنی و حالت خسته وارد شدم، دیدم که تو صحنه امام رضا هستم و توی صحن می‌گردم و جایی نمازگزاران رو پیدا کنم. یه قسمت نمازگزاران خونم بسته بود و جای یه نمازگزاری پیدا کردم که یه خانم مسن نشسته بود و گفتش که بیا با ما نماز بخون. اه اه اد ام، تونستی بری زیارت و این خیلی خوبه، خاطر اون ارتباط قلبی عمیقی که با امام رضا داری. در واقع اسم پیدا کردی که توی گروه فکنیات خیلی آگاهانه تر وارد حرم بشی و تجربه زیارت داشته باشی. خیلی خوبه. خب از برون‌فکنی‌هایی که خیلی داشتم، زمانایی بوده که بیشتر دفعه‌ورد عقرب بوده، بین مثلا انرژی‌های تاریکی و نور خیلی با هم در ارتباط هستن. یه حالت ضعف شدید و یه حالتی هستش که به یه احساسی تبدیل میشه که هر چی که مثلا یه عالم آدم معرفی و عرفانی بیشتری باشی، وقتی داری زجری که میکشی مثل یه زجر مردن موی و یا مشکلی که
چی مثلا من اینو تازه به این نتیجه رسیدم. اون مشکلی که داری دقیقا مثل یه مشکلی که انگار داری بدنت داره هی میمیره به خاطر اون مشکلت، چون اون دردی که داری احساس میکنی با اون دردی که قبلا مثلا برات پیش اومده خیلی فرق میکنه. و من مثلا توی مدیوم خسته قضیه ربطی به برون‌فکنی خیلی نداشت یا نمیدونم من منظورتو متوجه نشدم. خب مثلا وارد میشم، سعی میکنم که مثلا این شماره‌ای هستن که به کربلا و حرم امام رضا وصل میشن و صدای حرم پخش میشه. من این کار رو چند باری انجام دادم و با یه نفر دیگه هم روی یه نفر دیگه هم انجام دادم. من چون خونم به امام رضا نزدیک هسته، وقتی که زنگ میزنم و حرم امام رضا مثلا متصل میشه و توی حالت خسته و میشه میرم، مثلا چون وقتی زنگ میزنیم تماس با حرم امام رضا کلا قطع نمیشه و ازشون درخواست کمک و پاکسازی میکنم و متوجه میشه زمانی که صدای حرم میاد، ملوک اون نمیدونم واقعا چجوری میاد داخل خونه. ملوکش خیلی سفید رنگ هسته، جارو میکنن خونه رو، پاکسازی میکنن و چون اینا مثلا پا ندارن هر جای خونه رو میتونن پاکسازی کنن و کفشای منم همزمان با اینا پاکسازی میشه. اون که مثلا این کار رو انجام میدم و برمیگردم. مثلا نسبت به اون حرمی که توی امام رضا هسته وقتی درخواست میدی، اگه اون من اینجوری متوجه شدم حرم که نزدیک باشه، تایمی که اومدشون باشه مثلا شاید یه رو یا 10 دقیقه باشه، ولی وقتی که به حرم کربلا زنگ میزنی وقت اومدنشون شاید 1 ساعت و نیم اینا طول بکشه. و یه چیزی رو بهتون بگم، ملوکی که زدن توی کربلا هستن خیلی قوی‌تر هستن تا ملوکی که توی حرم امام رضا. و البته با توجه به روحانیت و درخواستی که داره، ولی خب بارها شده وقتی که مثلا امام رضا مثلا ملوکشون میفرسته شاید تا نیم ساعت آدم باشه، ولی ملوکی که از طرف حرم کربلا هسته اینقدر یه آتش و زندگی وجود داره، همزمان با پاکسازی که انجام شه شاید تا نیم ساعت مثلا حال من خیلی بهتر باشه. ببین مولوک نمیشه گفت قضیه، اینا یه سری موجودات خاصی هستن که جز خدامن، جز خدام امام رضا هستن، ولی خب موجودات ماورایی هستن. من یه ویدیو دارم فکر میکنم در مورد همین مسئله بود. در مورد موجوداتی که توی مکانهای معنوی هستن، اونو اگه ملاحظه کنی بهتر متوجه میشه. ام، از دیگرگون‌فکنی که همزمان دارم و یه مدت خیلی طولانی دارم انجام میدم، اینه که مثلا شب قبلش مثلا بیشتر شب جمعه یه وصیه هست به نام جرجلتی که استاد کوافه خودش کلا در مورد این توضیح داده. این جرجراتی موکلش مال کلا امام علی هستن و از یک صداقت خیلی بالایی برخوردار هستن، خیلی مهربون هستن. بیشتر روزهای جمعه میان مثلا بهت سر میزنن و توی برون‌فکنی و پرواز روح بهت کمک میکنن. برون‌فکنی و پرواز روحت که از جسم خارج شدن که همونی که هستش، ولی اونجا فرقش اینه که 2 تا دستتو میگیرن با خودشون بالا میبرن و یه برون‌فکنی که مثلا از یک تونلی رد میشی، مثل یک هوافضایی هستش که سرعت خیلی زیادی داره. ببین دعای جلجلوتیه اولا که خیلی مشخص نیستش که، حالا من نمیدونم استاد کاوه در این زمینه چی گفته و خیلی مشخص نیستش که در واقع منتسب باشه به امام علی علیه السلام. و یه چیزی هم هست که خیلی سطح بالاه، یعنی من تعجب کردم الان گفتی دعای جلجلوتیه رو میخونم و حتی فکر میکنم اذن هم بخواد، یعنی در اون سطحه. و من احساس میکنم که این کارت اشتباهه و اینکه این دعا رو میخونی، این دعا مال سطح شما نیستش و ممکنه این سنگینی هم که میگم از همین باشه. متوجه؟ ببین یه سری چیزا شاید مال تاریکی نباشه ولی مال سطح شما نیست. متوجه؟ مثلا یه سری اذکار، یه سری ادعیه و این جز دعای عادی هم نیست. نمیدونم حالا جز موراد، جز خاص، اینا رو دقیق نمیدونم ولی در موردش تحقیق نکردم، ولی میدونم که جز دعاهایی هستش که در واقع اولا که خیلی مشخص نیست واقعا اعتبارش، یعنی 100% نیست، و دوم این که
اذن میخواد و مال سطح شما نیست و احتمال اینو میدم که اینقدر میان پاکسازی برات انجام میدن شاید هم به خاطر همینه که یه مقداری دچار تداخلات فرکانسی میشی. خب پس این دعا رو دیگه نخون. شما برای برون فکنی میخوای اولا که اصلا نباید دعا برای برون فکنی بخونی یا چیز دیگه. دعا باید همیشه هر چی میخونی باید برای قرب الهی باشه و حالا اگر میخوای برون فکنیت هم در کنارش تقویت بشه، این همه اذکار دیگه هست، این همه مثلا موارد دیگه هست که شما میتونی انجام. مثلا دعای نادر علی فوق العاده است، یه انرژی خیلی فوق العاده میده. یا خیلی دعای دیگه هست که اصلا در واقع نیاز به اذن خاصی ندارن. متوجه اینا یه لول خاصی باید برسی و یه اذن خاصی باید داشته باشی. چرا؟ چون اینا یه سری موکل دارن و اون چیزایی هم که دیدی آره درست بوده و اینا یه سری دعاها هستن که موکل دارن که اینم جزشونه و هر کسی نباید همینجوری اینا رو بشینه بخونه. خب پس این قضیه رو رعایت بکنی، فکر میکنم یه خورده تعداد اون پاکسازی‌هایی که برات انجام میدن خیلی کمتر میشه دیگه. نور دریافت میکنی دیگه، فقط پاکسازی نمیشه. اول توی حالت حق و پروازت میدن و بعد با خودشون میبرن. دقیقا نمیدونم دقیقا چه جریانی از زندگیمو دقیقا نشون میدم و دقیقا نمیدونم دقیقا کی به دردم میخوره، ولی به غیر از برون فکنی کمک‌های زیادی میکنن. مثلا اگه توی چاکراها مشکل داشته باشی، مشکلتو حل میکنه، برات پاکسازی میکنه و اون ببین چاکرا باز کردن، پاکسازی کردن یک درجه است. وقتی که مثلا اون چاکرا به یه درجه معنوی‌تر باید برسه، یعنی چجوری بگم، مثلا یک آدمی هستش که م، وقتی ناخنش کوتاهه یه مزایایی داره، وقتی بلنده یه مزایای دیگه داره. بعد فکر کنین که هر چاکرا دقیقا اینجور که من فهمیدم اینجوری باید باشه. دقیقا هر چاکرایی وقتی که رشدش میده، گسترشش میده، از طریق اون مثلا میتونی یه سری چیزهای دیگه ای رو به دست بیاری. مثلا توی چاکرای ریشه و قلب من این دوتا نسبتا یه مقدار همچون آسیبایش بیشتری داره و همشون کار کردم بیشتر رشد کردم. مثلا هم خوبه هم بعدش اینطور استفاده کنی. مثلا میتونی بری توی یه حرمی، از اون احساس زندگیش از طریق چاکرای ریشه بگیری و توی قلبت احساس کنی، اون احساس لذت و لذت کلمه سری اون لذت به یه درجه احساس برسه. میتونی توی یه جای گناه که با چشمت داری نگاه میکنی، اون لذت از طریق چاکرای ریشه به قلبت برسونی. هم احساس ثواب مثلا احساس میکنی، هم اون احساس گناه. و کلا موکلین جلاجلوتیه کلا موکلین خیلی قوی هستن و به شدت صادقه. مثلا توی علوم بگنی من چند سری کلک زدم و خواستم از خونه خارج بشم که تواناییشو نداشتن و کلا منو دوباره برگردوندن و وقتی که برگردوندن توی جسمم بودم بازم تو حالت خرسه بودم، چون حالت خرسه چشمم بازم میبینه و بهم گفتن که تو این کارو کردی و این کار اشتباه بوده و مثلا ما از این رفتار خوشمون نمیاد که این کار انجام مثلا در یک راستای انجام میده. بعد دیگه یه سری چیزای دیگه که از طریق جلساتی میتونه بهتون داده بشه، از طریق تاج سری یه سری بازم در واقع عرض میکنم که اینکه ایشون این دعا رو خوندن کار اشتباهی بود. حالا کسایی که دارن این وایس رو گوش میکنن، این ویدیو رو میبینن، این کارشون اشتباه بوده. خب تاج‌هایی به شما داده میشه، آرایشی که داده میشه که از طریق تاج سری بتونین یه سری شوخی مثلا کلا دریافت و کمال کنین. ولی خب باز هم همه چیز اون چیزی که مثلا دقیقا استاد کاوه بات گفته، جدول خودشناسی داشته باشی، خشم و همه چیزا، همه این کارهایی که انجام میدی، یعنی هر شب یا هر موقعی که میتونی باید از خودت حسابرسی کنی تا بتونی به سری اعمال بالاتر برسی. و میخوام بهتون بگم که همه چیز دقیقا اون جدول خودشناسی میرسه، یعنی بدون اون جدول خودشناسی نمیتونی. یا منظورت فکر میکنم جدول خودسازیشون خیلی میگن. حالا من تو ویدیوهاشون شنیدم جدول خودسازی میگم مثلا که ام، انجام بشه. ببین این خیلی خوبه خب، ولی به نظر من، حالا نظر شخصی خود من اینه که بایستی در کنارش هم یه مقداری در مورد اون خلقیات تحقیق بشه و بایستی در مورد اون مسائلی که اون فرد میخواد در موردشون پاکسازی روحی انجام بده واقعا بدونه، مثلا ریشه های حسادت، علت حسادت،
یا مثلا مواقع مختلفی که دچار حسادت انسان میشه، اینا رو باید طرف بشناسه و اینا چیزی نیست که با صرفا با جدول خودسازی به دست بیاد. اینا رو باید شما بشناسی، باید در موردشون بدونی، در موردشون تحقیق بکنی، در موردشون نمیدونم ویدیو ببینی، نمیدونم موارد مختلف متوجه که بشناسی، اصلا این رذیله رو بشناسی، این رذیله اخلاقی رو تو وجودت بشناسی. خیلی‌ها دروغگوان ولی فکر می‌کنن دروغگو نیستن. خیلی‌ها حسود هستن ولی فکر می‌کنن حسود نیستن. و ممکنه هر شب هم بیاد مثلا اینو جدولش رو هی تیک بزنه، هی بگه تیک بزن بیاره. ولی اصلا نمیدونه این مشکله، نمیدونه این بده. خیلی‌ها خودخواهن ولی نمیفهمن خودخواهن. خیلی‌ها به شدت تکبر دارن، به شدت غرور دارن، به شدت خود بزرگ بینی دارن ولی فکر می‌کنن نه خیلی هم عادی‌ان، خیلی هم خوبن. و شناخت اون رذیله اخلاقی به نظر من بسیار بسیار مهمتره و خودش میتونم بگم 50% کاره که شما اونو درست بشناسید و در تبادلات انسانیت توی زندگیت و بتونی تشخیص بدی اون نواحی خطر رو، اون نواحی که نفس انسان چیره میشه و انسان رو به سمت ظلمت و تاریکی میبره. اون نواحی رو که بتونی تشخیص بدی خیلی مهمه. و انسانی که میخواد رشد بکنه، یه سالکی که میخواد رشد بکنه، میخواد بالا بره، بایستی اول رذایل رو بشناسه و بعد فضیلت ها رو بشناسه درست. توجهی؟ تا بتونه اونها رو توی وجود خودش پرورش بده، یعنی رذیلت ها رو از بین ببره و فضیلت ها رو توی وجود خودش پرورش بده. و بله شما وقتی این کار رو انجام میدی مقام پیدا میکنی، توجهی؟ مقام و مقامات معنوی شما بالاتر میره دیگه. حتی تو قرآن هم داریم دیگه، میگه ان اکرمکم عند الله اتقاکم، یعنی میگه گرامیتر یا گرامیترین نزد شما نزد خداوند با تقواترین شماست. متوجه؟ یعنی معیار برتری و معیار قرب رو خداوند تقوا گفته، نگفته پولته، نگفته قیافته، نگفته نمیدونم نژادته، نه هیچ چیز دیگه، نه سنته، نه هیچ چیز دیگه. معیار قرب و معیار گرامیتر بودن نزد خداوند تقواست و اینکه اون انسان چقدر از رذایل به دوره و چقدر فضیلت‌ها توی وجودش هست و چقدر بنده خداست و چقدر ایمان قلبی داره و مؤمنه. مؤمن ببین دوستان کسیه که ایمانش به مرحله قلب رسیده. خب خیلی هم نماز میخونن ولی مؤمن نیستن، مسلمونن. مؤمن با مسلمون خیلی فرق کنه و اصلا مؤمن یه توی لول دیگه است، یه جایگاه دیگه است تا اینکه یه نفری فقط مسلمون باشه. ما بایستی در واقع ایمانمون رو قلبی بکنیم، بایستی وقتی نماز میکنیم قلبی باشه و ارتباط بنده با خداوند ارتباط قلبیه کلا دوستان. یعنی اینجوری بنده رشد میکنه، اینجوری اون بنده ارتقای فرکانسی پیدا میکنه و قرب پیدا میکنه، قلبش به خداوند نزدیکتر میشه. و وقتی شما این گناهان، این رذایل رو از وجود خودت کنار میزنی، خداوند رو بهتر حس میکنی، حضور خداوند رو، وجود خداوند رو و ارتباط قلبیت رو با خداوند اینجوری حس میکنی. یعنی حجاب ها کنار میره، گناهان ما، رذیلت های ما، حجاب های ماست دیگه. اگه این رذیلت ها کنار بره تمام عوالم برای تو قابل کشف میشه، قابل شهود میشه، کلی ممکنه خداوند بهت لطف کنه، کراماتی بهت عطا کنه و خیلی موارد دیگه. متوجهی؟ و خداوند به ما نزدیکه، ما این که به خاطر این حجاب ها این نزدیکی رو حس نمی کنیم، ما این که به خاطر این حجاب ها دچار غفلتیم و از این طریق باید سعی کنیم که روی رشد خودمون کار کنیم و انشالله خداوند دعا کنیم که بهمون توفیق هم بده. اگه اینکه خیلی پیشرفته باشی، هر کاری که انجام میدی با یه چشم دیگه‌ای ببینی و خودتو کنترل کنی. که اینم بازم روحانیت خیلی بالایی میخواد. دیگه به هر حال هر کسی هر چیزی رو میخواد باید براش تلاش کنه. واقعا به این ماورا علاقه دارین و از طریق معنوی میخواین وارد بشین، سعی کنین از راه درستش وارد بشین. اگه میخوای از راه غلطش مثلا وارد بشین خیلی عقب‌تر میفتی. و اگه من از همون روز اول که میدونستم این استعدادها مثلا دقیقا چه کاری انجام میده، از همون موقع نمازمو خیلی سفت که خیلی جلوتر بودم که الان بعد اینکه 8 سال بگذره دیگه این بهترین تجربیات من بود. و فکر اون بیشترین خلاصه‌های تجربیاتی که توی ذهن وجود داشته. دست شما هم درد نکنه و انشالله که برای بقیه هم مفید واقع شده باشه. ممنونم و
انشالله که خداوند به توفیقات شما و همه کسایی که این ویدیو رو دیدن بیفزایه و همه انشالله در آرامش و سلامتی و با به خیری زندگانیشون رو به سر بکنن. فعلا خدا نگهدارتون باشه.